چطور شد دستت؟ اقصا زدم ببخشید دیگه نکو دو پاک بیام دستمال میتونم که ای میتونم که من پاک کنم چی گویی؟ اقصا زدم دستم بستی ببخشید دستی چطور سلام امی چیز دیگه ببخشید امی سرای شمالی از کجا میرم میره ببخشید سلام دوستا عزیز به کمره مخفی خوش آمدین دوستا امروز آمدیم به بازارای لیسه مریم ببینیم امرای هموطنای ما چه قسم یک شوخی را میکنیم شما بیننده باشین در تصویر من کار اجرا میکنم دستم چطر شد ببینیم امرای ما کی دست میته در تصویر شما بیننده باشین دوستای عزیز کسی کی کرک میکنه کی را خوشش میه هیچ کس خوشش نمیه دوستای عزیز چون ما از خز زدیم دیگه در تصویر بیننده باشید دوستای عزیز برنامه جالب است لایک سابسکرایب یادتان نره من میرم ببینم کامرای کی شوخی را کدام میتونم سلام در خوب است چیز شورای پروان کجا ببخشید دست ببخشید اسمال بتونم دست چطور شد هتل پروان کجا بودیم پروان پیش میری دسته ای میتونم که من پاک کنم چی گویی؟ از خز زدم دستم ببخشید دیگه بستی ببخشید دستی چطور اقصا زدم دستی چطور نه پاک کنم اینه لالا سلام امی چیز دیگه ببخشید امی سرای شمالی از کجا میرم میره ببخشید این موترها کجا میره سرای شمالی امی چیز او ببخشید چطور شد او از خز زدم ببخشید اینه من پاک کنم چی میره؟ گفتم عزیزه تنها سرای شمالی اقصا میستوام چی چربه ها لالا نه امی دیگه امی موترا سرای شمالی عزیزه میره ببخشید دست تا چطور کردم اقصا زدم دست چطور شد بتم دستمال همی چیز کجاست هتل پروان پروان پیش دست چطور نشد ببخشید اقصا زدم بتم دستمال ها لالا سلام علیکم و علیکم السلام همی چیز کجاست لیسه مریم مریم این لیسه مریم از بیادر جو او ببخشید ببخشید بیادر ماندار باشی جان جور خیر خیر بخیر ببخشید دست مرد باش میکنم ها برکن اقصا زدم نه تو ببخشید دستت خمردار نشده خیر ببینی ببخشید سلام علیکم امی سلام امی چیز کجاست چی؟ اوی ببخشید دست سایکی کار یا بتم مثلا ها مردار شد دستت سایکی کار خیر ببخشید دیگه از خز زدم دست ما چطور شد جور بخیر امی چارایی هتل پروان کدام سن او ببخشید چطور شد دستت اقصا زدم ببخشید دیگه نکو دو پاک بیام دستمال میتونم